آخرین قیمت 46000 چالش بگین چالش توبان بگین توبان یک نفر متشکل 0 46000 داد بیگی مفت است توفانی لیلام که 82 کن جواب است یک تا لیلام قدم متشکل که قیمت برشتان گفتم لیلامش هم کلشون وطندارای مال یک تا میبینن دیگه بال با خاطر از بال میگم که این متشکلا ایت برتون بگیم اکا فیصل آقای صاحب پرواز میکنه تو آقای صاحب نو پسر گفت 5000 زرینه فعلا 10000 زرینه 10000 نه وطن وعده کردم نه 36000 35000 وطن دادید لیلام 2000 هم بعد مسافرها خو ماه رمضان منتظر است 33000 وطن بله دازدی ماه رمضان باز دیگه برنامه داریم بله 16 و 17 باز دیگه برنامه داریم 21 22 دیگه برنامه داریم وطندارا خبر باشن که باز ما لیلام کردیم همینطور مترکل ارزان میدیم بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خداوند بخشاینده و بخشایشگر. سلام عرض ادب دارم خدمت همه شما بیننده های خوب چینل یوتیوب بلخ زیبا. امیدوار هستم که در هر کجا هستین در کنار فامیل هایتان خوب و خوش و صحتمند و سرحال باشید. تشکر از اینکه همیشه بیننده کانال یوتیوب خودتان بلخ زیبا هستید. بازم ما فیصل طاهری با اتفاق همکارم در خدمت شما هستیم. بیننده های عزیز در نخست ماه مبارک رمضان قرار داریم. خداوند طاعت و عبادت همه ما شما را به درگاه خویش قبول بگردانه. ما فعلا در داخل تاجزاده مارکت قرار داریم. پیش آقای صاحب احمدالله ترکمن آمدیم. قرار است که امروز موتورسیکل‌های دستدار را به لیلام بگذاره. ببینیم که موضوع از چه قرار است، چند نوع موتورسیکل است و کدام نوع موتورسیکل را امروز به لیلام میگذاره. السلام علیکم. شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ آقای صاحب السلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ صحتمند است؟ آرام است؟ تشکر. سلامت باش. ما که مایه قبول کنم. درست است. خوب سلامت زنده باش. چطور هستین؟ ماه مبارک رمضان بخیر آغاز کردین؟ ماه مبارک رمضان آمد. بسیار خوشحال هستیم دیگه. یک ماه پر برکت است. خدا طاعت و عبادت همه ما رو به درگاه قبول بگردان. باشه در نخست یک سلام و کلام همراه وطن‌دارا داشته باش. بسم الله الرحمن الرحیم. نام احمدالله ترکمن است. یک تن از مترسکل فروش‌های شهر مزار شریف. آقای صاحب چند مدت نبودین؟ کجا بودین شما؟ ما هم یک چند روز کابل بودیم. بله. شکرار هم خیزاری نگرد. شکرار هم زدیم. ولی طرف کابل رفته بودیم پیش حاجی صاحب سخا. بسیار عالی. امروز آقای صاحب موضوع از چه قرار است؟ لیلام است، موتورسیکل‌های دست دو است، دست اول است، کدامش است؟ موضوع امروز یک تعداد موتورسیکل‌های 2026 مدل‌های جدید تازه آمدین. امروز ماه مبارک رمضان است، اول ماه رمضان است. حالا تا روزهای عید ما شما 4 5 برنامه باید داشته باشیم. لیلام و بله برنامه از موتورسیکل‌های نو هم داشته باشیم. خوب است ان شاء الله. یک 20 روز بعد 25 روز بعد باز موتورسیکل‌های از ساختای 4 خلاقه هم یعنی اینا تازه آمدن این ولکپا اینا باز بعدن گپ میدن. اینا 180 شم آوردن اینا رو. ولی اینا موتورسیکل صفر است. این امروز یک چند دانه موتورسیکل است، یک 30 دانه و اینا رو لیلام میکنیم. 35 دانه موتورسیکل است، اینا رو لیلام میکنیم. این اول که موتورسیکل صفر لیلام میکنیم. میرم در لیلام. همین موتورسیکل صفر است، یک قلتیل انداختگی نیست، صفر است. 55000 است اینا نوش فعلا. بسیار عالی. 5000 دکمش در لیلام 50000. 50000 نه 49000. 48000. 47000. 46000. آخرین قیمت 46000 چالش بگین چالش
توبان بگوید توبان یک نفر موتورسیکل صفر 46000 داد بیخی مفت است. اولین موتورسیکل وطنداری موتورسیکل صفر اعلام گذاشت 25000 قیمت داد 46000 بالا بله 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 اون کل خصوصیاتش در جانش نوشته است دوربین داره کل چیز داره بال داره است 150 این از اینجا شروع این موتورسیکل عرب زاده خیلی بله این 200 سی سی است بال داره 2027 است رنگ هم سیاه 12 روز گشته رنگ سیاستمدارا دیگه این رنگ خوبش است دیگه یعنی اینم نفر 57000 روپیه بسته کرده امروز اینم در لیلام میمونیم بله 50000 50000 نه 49000 49000 1000 خاطر خودتان 1000 خاطر کامرامنتان 47000 هم نیست 30000 هم خاطر مسافران 44000 برای اندازه لیلام شون موتورسیکل بعدی وایسه یعنی موتورسیکل هم موتورسیکل گرگ صحرا میگه اینا به حساب کوکو دشت و هم طرفا زیاد استفاده میکنن یعنی موتورسیکل هم قیمت 42000 است 2000 خاطر اردیتان 40000 39000 38000 37000 36000 4000 خاطر مسافرا 32000 لیلام شون موتورسیکل بعدی وایسه موتورسیکل دایان است 150 سوپر است اینم قیمت 40000 است 40000 هم 1000 خاطر شما کم میکنیم 1000 هم خاطر همکارتان کم میکنیم 38000 39000 دیگر هم کم میکنیم 34000 وطندار عزیز لیلام شو از کدام کمپانی باشه دایان است بله بسیار موتورسیکل سوپر برند است 150 است دستکش گروپ دار است این هم خوراکبند است سیستم کمپانی مغازه از دست خوردگی نیست کاغذهای کمپانی خودش از اون چوکاش هم کاغذش از خودش است پلاستیکاش بله این موتورسیکل هم قیمت از 45000 است 45 هم نیست 44000 43000 42000 41000 1000 هم خاطر شما 40000 2000 خاطر مسافرات دو کم 40000 38000 وطندار عزیز بله بسیار موتورسیکل این موتورسیکل این هم دایان است مدل های سابقیش است 150 است ماشین سفید است رنگ سرخ است میکاپ است این هم قیمتش 38000 است 38000 هم نیست 36000 2000 خاطر اردیتان 6000 هم خاطر مسافرا کم شد 30000 وطندار عزیز چقدر ماه رمضان بر مسافرا بر وطندارا وعده میدیم هر موتورسیکل 5000 زیر نرخ اعلام میکنیم این وطندار 5000 نامش انجینیراش بیاره مستری را طرفان هم انجینیر که موتورسیکل رو میفهمم اونا رو بیاره گارانتی واسطگی نیست هم که لیلام میکنیم بسیار عالی موتورسیکل بعد این موتورسیکل هم پامیر است ساخت در توکر کیلومتر تانکش ساخت دایان است پامیر است بود گشتگی زیاد نیست یک خاراکبند دونیم ما سه ماه گشتگی است بسیار نو است یک 20 روز دیگه جمله گرفتنش یک نو پامیر است قنجرغات همه چیز برابرش دست خوردگی نیست موتورسیکل این موتورسیکل هم 45000 است 45000 نه خاطر اردیتون 5000 کم 40000 ماشاءالله 5000 هم خاطر مسافرا کم 35000 یک گپ آقای صاحب نو پسر گفت 5000 زیر نرخ فعلا 10000 زیر نرخ نه وعده کردم نه این موتورسیکل هم پامیر است 150 است یم سیخ است یم یگان 7 ماه 6 ماه استفاده شده است این موتورسیکل 38000 است 38000 هم نه خاطر اردیتون 3000 کم میکنه 35000 5000 هم باز خاطر مسافر کم میکنه 30000 همیشه وقت بخاطر واشده بود بیاره سالند کمپانی کل چیز کمپانی تایراش هم تبدیل نیست بله موتورسیکل بعدی این موتورسیکل فراری است لیدر سیت والاست اشارهش سیاست اینو ببینید لیدی است این دستکاش گروپ دار است دایک داره بریکای پیشوی وایکوم است کوگارد است تایر کمپانی خوراک بند است این موتورسیکل هم قیمت 44000 است 4000 خاطر اردیتون 40000 39000 38000 37000 36000 35000 وطندار عزیز لیلام 2000 هم بعد مسافرا خو ماه رمضان منتظر است 33000 وطندار 2000 دیگر هم بله آقای صاحب هم سر شروع ازم سر بله بسیار خوب آقای صاحب بیشتر بچه جوان کدام موتورسیکل خوش میکنه زیادتر ولی در مزار خود چراغدار میگیرن طرفای چیز که اطرافای ولسوالی مزار که ببرن باز اونها موتورسیکل کوکر کلان میگیرن بله این سوپر تاکتاس از هم کمپانی موتورسیکل خودی است بسیار عالی 2026 است خب 200 سی سی است ویلکاپاش 7 دانه است کیلومتر 200 میل نوشته است برقی است چراغش اسکلیت است اینام نیکل است چراغ پشت چپا دوربینم داره قیمتش 44000 است 43000 42000 2000 خاطر شما 40000 دیگه 40000 5000 هم خاطر مسافرا باز کم شد 35000 وطندار عزیز لیلام شد 1000 هم خاطر فهیم کاکا کم میکنیم 34000 بسیار عالی بسیار موتورسیکل بعدی است این موتورسیکل سوپر آریان است 5 دندانه است 200 است رنگ نارنجی است تایپ هم دار پشت داره قالنچه و هم آرایش کردگی لپوچه برابر فقط تیل پرتن برن بخیر هر جای میرن جواب هستن یک هفته هم شرطی میتیم این موتورسیکل هم 43000 پس 3000 خاطر اردیتون 40000 40000 هم 5000 دیگه هم خاطر مسافرانم چراغت کم شد آریان بله 35000 وطن این موتورسیکل سیوانتی یگان اقتصادی موتورسیکل تیل مصرفش کم خودش سبک باشه میگن یگان دکتر یگان بخی باب ما دکاندار بله این دو رقم آدم ها اینا خوبیش از این قیمتش 23000 است
30,000 نیست، 30,000 خاطر اردیتان 20,000 20000 2000 دیگه هم خاطر مسافر 18,000 بله 500 دیگه هم یگان خاطر که راه دور بر مازه میدن 17,500 بسیار عالی متاسفم این فراری است. بسیار عالی فراری است. این 150 بالدار است، سرکندار است، رنگ جگری است، ویل کپای طلایی داره، ریموت داره، کل چیز برابر است. فقط حساب ایکدن بو این تیل پارتین بره. بسیار عالی ماستر مستری داره، انجینیر مستری داره. هر خوب کسی میفهم، داره، هر بیاره کسی که میفهمه درباره موتورسیکل ببینن نشان میدن واشده بود از خودی یعنی موتورسیکل. قاری صاحب همه خیلی بخیر این متاسفم آه. بسیار عالی یعنی موتورسیکل هم قیمتش 42,000 است. 42000 41,000 40,000 38,000 37,000 36,000 35000 وطن داره بسیار عالی متاسفم بدوی صاحب مادرشم 2025. سلام علیکم و رحمت الله. خوب هستین؟ بخیر جانتان جور صحتمند خیر بخیر سلامت باشین. فیسبوک شما رو میدم بیا نزدیک بریم اوه من نمیال صاف کدر هستن ببینید. بله، در حال بله صاف نمیال هستن. شما رو دیده هستن دوستا و آدم داره. بله بله متاسفم بدوی صاحب شما باید برنامه رو تعقیب بکنید میبینید. بله. این موتورسیکل با نام سوپر جیت است، 150 است، ویل کپ است، بالدار است، کیلومتراژ برقی است، ریموت داره، کلی چیزش بسیار عالی، تکمیل است. کمبودی نداره. 2024 است، 2025 بگین دیگه. اون سرت کنم داره. بسیار عالی قیمت 47,000 است، 2000 خاطر اردیتان، 45,000 50,000 خاطر مسافرات، 40000 وطن داره لیلام شد متاسفم بدوی صاحب این موتورسیکل به نام سوپر نرمک میگن. بسیار عالی. این رسای کنی جا نوشته است. بله، نرمک پامیر است. فامیر این بله موتورسیکل ها به حساب اطراف بسیار نرم میگردن. نرمک نامش به خاطر از اون نرمک. نرمک نامش هم نرم داره یه هم 150 هم 150 هم اردوش هر کدامش خوش بکنه نفر. بله 42,000 قیمتش است. اردش های صاحب اردوش 42,000 قیمتش است. اردوش هم 5,000 نیست، 6,000 نیست، 7,000 رو کم میکنیم 33,000 دلیل هم 33000 وطن داره بله. بسیار عالی اردش هم یک جای صاحب 33000 اردوش هر کدامش خوش که 33,000 هر کدامش خوش داره یک جوره دلش ویل کپا خوش میکنه، دلش ویل کپا. مادرش هم 2024 است، سالندش هم کمپانی دیس خوردگی نیست. آقای صاحب یک موتورسیکل از اون زمانهای قدیم از سال 81 کی طرف استفاده بله، شده. بسیار خوب. یعنی موتورسیکل 12,000 است. بسیار 12 نی 11,000 11,000 نی 10,000 10,000 2000 خاطر مسافرها اینم 8,000 8,000 افغان یک دونه موتورسیکل چارج هم نی ویل کپ. برابر یک بایسکل قیمتش از دیگه پلیت هم داره، جواز هم بله داره. بسیار خوب بله. آخرین موتورسیکل این رنجر است. بسیار عالی این قیمتی از 37,000 است. بسیار عالی 7,000 خاطر اردیتان کم شد 30,000 30,000 4,000 هم خاطر مسافرها 26,000 26000 وطن داره از لیلام توفان لیلام توفان میگیره. توفانی لیلام که 80 دکان جواب است. یک تا بله. لیلام کدیم موتورسیکل که قیمت برشتان گفتم لیلامش هم کلگیشون وطندارای مال یک تا میبینن دیگه. بله بسیار یک دکان داره میتونه موتورسیکل دمی نرخ داد ما موتورسیکل هم صفر هم بخشش میتونه. سی اراده موتورسیکل شد دیگه 30 تا شده باشه بله. سی اراده یعنی موتورسیکل نه بیشتر لیلام صفر است وطندار صفر است، تیل انداختگی نیست. بیارن هر کسی بیارن تیل انداخته بود از خودیم. این البته سوپر سیستان است. ببینید شما بله 2025 سردکندار است. بسیار عالی صفر موتورسیکل 46,000 روپیه. بله بسیار عالی بله قیمت آخریش. این چراغدار رو خب میبینید بلومون. خب یا کیفیت موتورسیکل های مال ما زیاد اینطور بای رمضان است شما را اذیت نمیکنه. کیفیت موتورسیکل ما یکی از سیستم تیز بودنش. بله خب مردم میده و بله، تیز رفتن. خاطر که دواندن را بگیرن. بله. هم چراغدار کیلومترش 200 میل نوشته است. 150 ندوید موتورسیکل سرعتش 150 نبرآمد گرفته بیان کیلومتر قید بکنن. بله بخیر امتحان کنیم. بله این موتورسیکل را تازه آوردیم. دین روز آمد این موتورسیکل یک روز پیش از رمضان آمد. این دین روز دیگه بسته کردیم. این صبح که خلاص شد این 180 نرمک کار تازه آوردیم اینا. سال به سال آیسا بخیر دیکور دیزاینش تغییر کرده. بله بله خود تغییر میکنه. حالا در راست 15 عمل بخیر دو سیستم سه سیستم موتورسیکل دیگه هم میاد 2026 بله اونا. این موتورسیکل هم خالص تکتاس است. این سوپر تکتاس است. این باز 200 هم داریم. بله 150 هم داریم. 180 هم داریم. ویل کپ های از این ببینین این حال مدل جدید آمده. بله این یک
4 ماه پیش آمده بود. بسیار عالی. این اشاره داره ببین، اشاره داره ببین. اینا را سابق 53000 میفروختم، حال اینا را در حساب فروش ما 49000 است. بسیار عالی. اینی موتورسیکل را سابق 60000 یکم 60000 میفروختم، حال این موتورسیکل را 53000 میفروشم. 53200 شد. بله 180ش. 180. 200 هم بگیره با 53 میتونم، 150 هم بگیره 52 این دارم. وطن داره. همین سه قسم نرمک داریم. بله رنگ سرخ رنگ جگری هم داریم. رنگ سرخ رنگ جگری بسیار خوب موتورسیکل. این حال چراغ داره با اصل رنگ بازار. اصل رنگ بازار چرکوردار موتورسیکل سفید است یا سیاه است. بله بله. سفید یک رنگ دلکش است. خوب محترم برین $1000 قیمت میگه رنگ سفید. ما باز دو گپا تغییرات نمیاریم، هیچ مشکل نداره. این کیلومترش برقی است، چراغاش دوره است، این محافظ داره، زیرش هم محافظ داره، بالای چراغش هم محافظ داره، گل کپ هم 7 است. بله. این هم در حساب گشت دیگهش همین نامش کمپانی سر جواب است. بله بله. امپیراژ هم برقی است، پلیت‌های پشترش هم میلید هم مگه شیریم چراغا پشتر ببینید شما دانه دار است. اینا رو کلا خودیم فرمایش داده هستیم دو طرف در چین. همین مردم مزار ما و شما بسیار یک چیز خاص میخواین نه؟ آره صاحب بسته‌بندیش هم اینجا میشه. بسته‌بندیش ما 3 دانه مستری دارم اینجا. ماشاءالله. قیمت چند است؟ موتورسیکل که سودا شد اگر اینجا بسته کردگیره یگان اینا رو سامپل میمونیم، اینا رو گرفتن باز جا به جا دو تا رو فروختیم، سه تا رو فروختیم، باز اینا بسته میکنیم. قرارداد داریم که بسیار بله. آقا صاحب قیمت چند است؟ اینا رو قیمتش سابق ما 54 55 بود، حالا 48000 است. 48000. بله. این وطن داره چراغگر 230 آقا صاحب. 248000 است، 150 46000. 125 44000 است. 44000. ارزان که موتورسیکل یک ماه رمضان این وقتش از وطن داره بخرین. بله. دزدی ماه رمضان باز دیگه برنامه داریم. بله. 16 و 17 باز دیگه برنامه داریم، 21 و 22 دیگه برنامه داریم. آقا وطندارا خبر باشن که باز ما لیلام کردیم همینطور موتورسیکل ارزان لیلام. بله بسیار خوب. همه قیمت ها رو زود برای وطندارا ما که وقت نماز هم میشه ان شاء الله. بله 150 46000 است، 200 48000 است. اون موتورسیکل میگیرن 2025 4 کن چراغ است، یگان چراغ گرد نمیگیریم میگه از اون پیدا کرده بیت از هم داریم، اونا رو 45000 45000. بله. این موتورسیکل جگری که اینا 46000، این سفید هم 46000، 200 از باز 48000. بله. نارنجی میگیرن، جگری میگیرن، سرخ میگیرن، آبی میگیرن، سفید رنگ عسکری سیاه هر رنگش بگیرن. باز اینجا یک موتورسیکل داریم بال نامش بالدار مانده میرم. بال با خاطر از بال میگم که این موتورسیکلا ایت برتون بگویم اکا فیصل رئیس پرواز میکنه تو یک هم زبان نداره که برتون گپ بزنه. یادش بخیر راج صاحب سخا میگه این دیگه جنس است، میگه این دیگه چیز است. بله این علنی برتون نشان میتم. خوب مستریای زدنیش گرفته بیاد نفر. تمام هر کمپانی رفتن ببینن موتورسیکلا رو بازیرن بیا ببینن امتحان بکنن. این آینه است. 150 بار 2800 است. سابقا ما شما برنامه داشتیم گفتیم اینمی به خاطر یک کیفیت موتورسیکل بالا نباشه ایره چینایی ایتر روان نمیکنه. اونجا 150 بار 500 است، 800 است، 400 است. این دو برابر از اون قوی است. سر موتورسیکل شیشتین ای کدین برادر احساس نمیکنه که این موتورسیکل برادر از ایره ای کدین 150 رو راحت هم اکسلیتر کش کدین خیز میزنه. دیکسی کلاچ، پردی کلاچ، گرار زنجیر کلگیش ما خودیم زنگ زده فرمایش داده کردیم یک دانه. این زید کو است. کو ریگ. همین ریگ پارا کردم میری. باز خوی از تعریف نمیکنم موتورسیکل دمی سر جمپ که نزدیک جمپ که آمدین هم یک لغت دیگه بکنین هیچ خبرم نیست سر جمپ. اینا وطن داره بسیار آقای صاحب قیمت چند است قدم مشخصات خوب داره. اینا را 60000 فروشات میکردیم. حال اینا را 53000 میفروشیم. 53000. بله حدود $100 هم بالا تخفیف برای شما. $100 نه $120 میشن، $115 میشه. بله بله. موتورسیکل برای و هم 150 او سرخش است، این جگریش است. باز 200 هم بگیرن، باز 200 هم دارن، باز 54000 است. بله 200 هم رنگ سرخ داره، رنگ باز موتورسیکل ما بی بال نیست، مردم ها وطندارا باز متوجه باشن یک بال از $45 است، یک نوی دیره شما لایده بیت بگین یک کمپانی را برین یک بال دیره براتون $50 هم بیت نمیده. بله خب بعضیا بدون بالا میگیرن میگه 2000 اردان است. باز این موتورسیکل کیفیتش نمیده، باز بال خودی عادی یک چیزی است که یک سیاسر یگان روشتوک یگان آدم موسفید دی کمی آزاد است با پایشان آوان. ولی راحت می باشه دیگه، به خاطر راحت است دیگه. بله این طور گپا داره موتورسیکل. قیمت از هم برای وطنداران گفتین همین سری 4 موتورسیکل هم یک جایی صاحب قیمتاش برای وطنداران ما بگوین که چند است. اینی طور چیزا باز مثلا رنگ هم رنگ موتور 2000 بله دانه دار از اشاره است. خب صاحب قیمت از این چند است؟ اینا هم قیمتش 46000 است، این هم 46000 است، این موتورسیکل 48000 است. اون موتورسیکل سفید میگیرین؟ سیخوالاست 4 گیر است، اندل است اونو. بله چراغاش هم دوره است، اونو او قیمتی از او چیز است 44000 پس. 44 باز اسکلیت هم بگو، اسکلیتش هم داره. بله آخرین موتورسیکل بود آیسا بگن. بله این موتورسیکل است، هم رنگ سیاه بود، رنگ سیاه بگیرن داریم، رنگ جگری هم هست، هر رنگش بگیرن موجود است اینجا. بله بسیار بله
این وطندارای از موتورسیکلای نبود که با شما با تخفیف گذاشت، اشتباه اگر نکنیم، و موتورسیکلای بیرو که در حدود 30,000 بود لیلام گذاشته شد، دست دوم بود. البته در آخر برنامه قرار داریم ما صاحب چی گفتنی داریم برای وطندارای ما و امادر صدق خیلی وطندارا پرسان میکنه، گرچند ما در مقدمه میگیم بازم از زبان خودش آدرس ما شهر مزار شریف است، زراعت است، روبروی بلاکای شمس است، مارکت تاجداده. داخل مارکت که در آمد نفر هر کسی که بود مسافران نابلد بود دم داخل مارکت در آمد سعی بکنه. اینجا یک لوی سفید است به نام استقلال احمد الله ترکمن. اینجا بیاین شماره تماس برادر خودم میگم، اینجا نماینده ما است، هم برادر ماست. 0731 82 72 00. نمبر تلفن خودی ما 0781 70 99 93. احمد الله ترکمن به خدمت مسافرها و وطنداران. ان شاء الله هر موتورسیکل که خوش دارین از موجود نباشه. بله. ماه مبارک رمضان است. برای تجارا برای پولدارا یک پیام داریم. بله بسیار در یک ماه مبارک رمضان خیر ما و شما خو یک دیست خیر داریم. بازم یک تکراران بگویم خوب میشه. هر جایی که غریب داریم، مسکین داریم، پایمانده داریم، ماه مبارک رمضان است، برشان دستشان بگیرن، برشان یک کمک مسلمانی خودشان بکنن. خداوند را وعده کرده اگر 1 روپیه به نام مداد 100 روپیه میگیرن. یک مسکین دستش گرفتی الله وعده کرده اگر سیره که برادر دستی تو را میگیریم. بله بسیار عالی. چون وقتش از در ماه مبارک رمضان دست غریب فقره بگیریم. بله آقای صاحب تشکر که برای ما وقت گذاشتین. سلامت زنده باشین. خب بینندگان عزیز ارجمند رسیدیم به دقایق آخر برنامه. دیگه ان شاء الله حتما بین از موتورسیکل‌های نو دیگه از تخفیفی که آقای صاحب به شما گفت مستفید شدن و موتورسیکل‌های دست دو هم که به لیلام گذاشت شما هم از اون هم مستفید شدن، خریداری کنین. بخیر عید میاد گفته وطندار ما لب جب خودتان بگیرین. در دقایق آخر برنامه قرار داریم شما رو به خداوند یکتا و یگانه میسپاریم. فراموش نکنید که چینل یوتیوب ما رو لایک کنین و سابسکرایب کنین. خدا نگهدارتون.